اگر علما از این طرف بله و وظیفه خود عمل میکردن و اولا آشنایی با دین پیدا میکردن و ثانیا بعد از آشنایی با دین نه آشنایی با کلام همدیگر، با این فقه مرسوم ما، از روی روایات برای مردم میگفتند که خروج بر علیه این حاکم جایز نیست، انقلاب اسلامی نه سر پیازه نه ته پیازه، بدعتی بیش نیست، حکومت اسلامی بله مسخره، چه کدام مسخره از این بالاتر، چه بدعتی از این بالاتر، و ولایت فقیه چه کفری از این بالاتر. اگر علما این را انجام میداد، پادشاه هم از اونجا طغیان نمی کرد، دیگر این زمینه به وجود نمی آمد که خمینی بتواند فتنه اش را به مردم عرضه بکند و دنیا را پر از این فتنه بکند که شیعیان هر جای عالم که هستند، این فتنه ولو در هر جای دنیا باشند، این فتنه به اونها رسید.